Vocabulary. قاشق. قاشق. چنگال. چنگال. کارد. کارد. لیوان. لیوان. استکان. استکان. فنجان. فنجان. فنجون. فنجون. نعلبکی. نعلبکی. نلبکی. نلبکی. قوری. قوری. بشقاب. بشقاب. جوراب. جوراب. شلوار. شلوار. کت. کت. پیراهن. پیراهن. پیرن. پیرن. کراوات. کراوات. کلاه. کلاه. زیرپوش. زیرپوش. شورت. شورت. پیژامه. پیژامه. پیجامه. پیجامه. روسری. روسری. مقنعه. مقنعه. چادر. چادر. دامن. دامن. دستکش. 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 پالتو. پالتو. دستمال. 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 جیب. جیب. دکمه. دکمه. دگمه. دگمه. یخه. یخه. یقه. یقه. تنگ. تنگ. گشاد. گشاد. بلند. بلند. اندازه. اندازه. سی. سی. 40. 40. 40. 40. 50. 50. 60. 60. 60. 60. 70. 70. 80. 80. 90. 90. 100. 100. 1000. 1000. میلیون. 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 موضوع. موضوع. قیمت. قیمت. جفت. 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 نصف. نصف. نیم. نیم. ربع. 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 گاهی. گاهی. اغلب. اغلب. بعد. بعد. بعد از. بعد از. بعد از ظهر. بعد از ظهر. قبل. قبل. قبل از. قبل از. بعدن. بعدن. قبلن. قبلن. معمولاً. معمولاً. تقریباً. تقریباً. لطفاً. لطفاً. دفعه.
دفعه دفه دفعه بار بار یک دفعه یک دفعه یک بار یک بار دو بار دو بار دو دفعه دو دفعه چند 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 تا چند تا چند تا چند تا چندین چندین چقدر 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 توی توی تو تو با برای برای برا برا فقط فقط خوردن خوردن دادن دادن دیدن دیدن گفتن گفتن داشتن داشتن مفعول صریح و مفعول غیر صریح Direct object and indirect object. خانه را خانه را شما را شما را به شما به شما تمرین 52 Exercise 52. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. کتاب را خریدم. کتاب را خریدم. کتابی را خریدم. کتابی را خریدم. تمام پولم را کتاب خریدم. تمام پولم را کتاب خریدم. او را دیدم. او را دیدم. خانه کوچک آنها را خریدم. خانه کوچک آنها را خریدم. دخترم با من به خانه آمد. دخترم با من به خانه آمد. اسمش را به من گفت. اسمش را به من گفت. این روسری را برای مادرتان خریدید؟ این روسری را برای مادرتان خریدید؟ این روسری رو برای مادرتون خریدین؟ این روسری رو برای مادرتون خریدین؟ این دامن قشنگ را از کجا خریدی؟ این دامن قشنگ را از کجا خریدی؟ تمرین 53 Exercise 53. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. خوردن. خوردن. خورد. خورد. خور. خور. دادن. دادن. داد. داد. ده. ده. دیدن. دیدن. دید. دید. بین. بین. گفتن. گفتن. گفت. گفت. گو. گو. داشتن. داشتن. داشت. داشت. دار. دار. من بعداً شما را میبینم. من بعداً شما را میبینم. آقا و خانم راجی دیشب ساعت 7:30 به دیدن ما آمدند. آقا و خانم راجی دیشب ساعت 7:30 به دیدن ما آمدند. شما اونا رو اغلب تو فروشگاه نزدیک خونشون میبینید. شما اونا رو اغلب تو فروشگاه نزدیک خونشون میبینین. اکبر همیشه یک دستمال توی جیب شلوارش دارد. اکبر همیشه یک دستمال توی جیب شلوارش دارد.
اکبر همیشه یه دستمال تو جیب شلوارش داره. اکبر همیشه یه دستمال تو جیب شلوارش داره. شما چند بچه دارید؟ شما چند بچه دارید؟ شما چند تا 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 بچه دارین؟ ما 3 تا دختر و 1 پسر داریم. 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 من فقط 1 بچه دارم. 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 شما چند جفت جوراب دارید؟ شما چند جفت جوراب دارید؟ شما چند جفت جوراب دارید؟ شما چند جفت جوراب دارین؟ آنها 24 جفت جوراب دارند. آنها 24 جفت جوراب دارند. اونا 24 جفت جوراب دارند. اونا 24 جفت جوراب دارند. دیروز چند بار او را دیدید؟ دیروز چند بار او را دیدید؟ دیروز چند بار اونو دیدین؟ دیروز چند بار اونو دیدین؟ فقط 1 دفعه او را دیدم. فقط 1 دفعه او را دیدم. فقط 1 دفعه اونو دیدم. فقط 1 دفعه اونو دیدم. تمرین 54. Exercise 54. جاهای خالی را پر کنید. Fill in the blanks. شما کی او را دیدید؟ شما کی او را دیدید؟ او معمولاً چه روزهایی به دیدن مادرش می رود؟ او معمولاً چه روزهایی به دیدن مادرش می رود؟ ما فردا عصر با آقای صفا به سینما می رویم. ما فردا عصر با آقای صفا به سینما می رویم. قبل از من چه کسی را دیدید؟ قبل از من چه کسی را دیدید؟ من پدر بزرگ شما را چند سال قبل در اصفهان دیدم. من پدر بزرگ شما را چند سال قبل در اصفهان دیدم. اندازه یقه شوهرتون چنده؟ اندازه یقه شوهرتون چنده؟ امروز 24 خرداد 1361 هجری شمسی است. امروز 24 خرداد 1361 هجری شمسی است. فردا صبح نیم کیلو عسل از مغازه برادرتان می‌خریم. فردا صبح نیم کیلو عسل از مغازه برادرتان می‌خریم. امروز بعد از نهار شما و برادرتان را در خانه دوستم می‌بینم. امروز بعد از نهار شما و برادرتان را در خانه دوستم می‌بینم. مادر بزرگ شما چند سال دارد؟ مادر بزرگ شما چند سال دارد؟ او نصف غذایش را به من می‌دهد. او نصف غذایش را به من می‌دهد. او نصف غذاش رو به من میده. او نصف غذاش رو به من میده. تمرین 55. Exercise 55. واژه درست را انتخاب کنید. Choose the right word. نصف پرتقال. نصف پرتقال. نیم ساعت. نیم ساعت. 2 ساعت و نیم. 2 ساعت و نیم. نصف مردم. نصف مردم. نصف کتاب. نصف کتاب. نیم کیلو. نیم کیلو. نصف خانه. نصف خانه. نصف شب. نصف شب. نصف پول. نصف پول.
195.5. 195.5. نصف راه. نصف راه. 3.5. 3.5. 3 کیلو و نیم. 3 کیلو و نیم. نصف 7. نصف 7. نصف 3 1.5 است. نصف 3 1.5 است. نصف موضوع. نصف موضوع. نصف قیمت. نصف قیمت. تمرین 56. Exercise 56. واژه درست را انتخاب کنید. Choose the right word. چند دقیقه. چند دقیقه. یه چند ساعت. یه چند ساعت. چند تا شاگرد. چند تا شاگرد. چند تومان. چند تومان. چند روز. چند روز. یه چند کیلو انار. یه چند کیلو انار. یه چند تا فنجون. یه چند تا فنجون. یه چند سال. یه چند سال. چند دفعه. چند دفعه. چند ماه. چند ماه. یه چند تا بشقاب. یه چند تا بشقاب. 3 تا گلابی. 3 تا گلابی. چند جفت دستکش. چند جفت دستکش. چند تا سیب. چند تا سیب. 40 تا قلم. 40 تا قلم. چقدر شکر. چقدر شکر. چقدر پول. چقدر پول. از تهران تا کرمان چقدر راه است؟ از تهران تا کرمان چقدر راه است؟ از شیراز تا اصفهان چند کیلومتر است؟ از شیراز تا اصفهان چند کیلومتر است؟ چند تا قاشق و چنگال. چند تا قاشق و چنگال. چقدر آب. چقدر آب. چند تا لیوان آب. چند تا لیوان آب. چند کیلو گوشت. چند کیلو گوشت. قیمت این پالتو چنده؟ قیمت این پالتو چنده؟ برنج کیلویی چند است؟ برنج کیلویی چند است؟ تمرین 57. Exercise 57. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. او گاهی قبل از من غذایش را می‌خورد. او گاهی قبل از من غذایش را می‌خورد. تو معمولاً روزی 3 بار غذا می‌خوری. تو معمولا روزی 3 بار غذا می‌خوری. شما معمولاً بعد از ساعت 12:30 ناهارتان را می‌خورید. شما معمولا بعد از ساعت 12:30 نهارتان را می‌خورید. آنها معمولاً چه ساعتی شام می‌خورند؟ آنها معمولا چه ساعتی شام می‌خورند؟ اونا معمولاً چه ساعتی شام می‌خورند؟ اونا معمولا چه ساعتی شام می‌خورند؟ دیروز چه خوردید و حالا چه می‌خورید؟ دیروز چه خوردید و حالا چه می‌خورید؟ 3 روز قبل چی خوردین؟ 3 روز قبل چی خوردین؟ هفته قبل به من چه گفتید و حالا چه میگویید؟ هفته قبل به من چه گفتید و حالا چه میگویید؟ هفته قبل به من چی گفتین و حالا چی میگین؟ هفته قبل به من چی گفتین و حالا چی میگین؟ موضوع چیست؟ موضوع چیست؟ موضوع چیه؟
موضوع چیه؟ جریان چیه؟ جریان چیه؟ بعداً جریان را به شما میگویم. بعداً جریان را به شما میگویم. بعداً موضوع رو به شما میگم. بعداً موضوع رو به شما میگم. فقط یک کمی از موضوع رو به پسرش گفت. فقط یک کمی از موضوع رو به پسرش گفت. کی موضوع را به زنت میگویی؟ کی موضوع را به زنت میگویی؟ کی موضوع رو به زنت میگی؟ کی موضوع رو به زنت میگی؟ تمرین 58. Exercise 58. واژه درست را انتخاب کنید. Choose the right word. قبل از شام. قبل از شام. شب قبل. شب قبل. 6 ماه قبل. 6 ماه قبل. قبل از شما. قبل از شما. قبل از نصف شب. قبل از نصف شب. هفته قبل. هفته قبل. قبلاً به شما گفتم. قبلاً به شما گفتم. قبل از ساعت 4. قبل از ساعت 4. قبل از هر چیز. قبل از هر چیز. قبل از رفتن ما. قبل از رفتن ما. 5 سال قبل. 5 سال قبل. قبلاً به او میگویم. قبلاً به او میگویم. روز بعد. روز بعد. بعد از 1 هفته. بعد از 1 هفته. بعد از من. بعد از من. ساعت 6 بعد از ظهر. ساعت 6 بعد از ظهر. بعد از ساعت 4 بعد از ظهر. بعد از ساعت 4 بعد از ظهر. نهارم را بعداً میخورم. نهارم را بعداً میخورم. بعد از خوردن غذا. بعد از خوردن غذا. 15 سال بعد. 15 سال بعد. فعل امر. Imperative. بگو. بگو. بگویید. بگویید. تمرین 59. Exercise 59. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. کتاب را به من بده. کتاب را به من بده. لطفاً 1 لیوان آب به او بدهید. لطفاً 1 لیوان آب به او بدهید. لطفاً 1 لیوان آب به او بدید. لطفاً 1 لیوان آب به او بدید. لطفاً 1 لیوان آب به او بدین. لطفاً 1 لیوان آب به اون بدین. لطفاً اسمتان را به پلیس بگویید. لطفاً اسمتان را به پلیس بگویید. لطفاً اسمتان را به پلیس بگید. لطفاً اسمتان را به پلیس بگید. لطفاً اسمتان را به پلیس بگین. لطفاً اسمتان را به پلیس بگین. آدرس خانه ات را به پلیس بگو. آدرس خانه ات را به پلیس بگو. امشب فقط سوپ بخور. امشب فقط سوپ بخور. امشب فقط سوپ بخور. امشب فقط سوپ بخور. اول سوپ بخورین بعد غذا. اول سوپ بخورین بعد غذا. سوپ را قبل از غذا و چای را بعد از غذا بخور. سوپ را قبل از غذا و چای را بعد از غذا بخور. سوپ رو قبل از غذا و چای رو بعد از غذا بخور.
سوپ رو قبل از غذا و چای رو بعد از غذا بخور. لطفاً امروز ظهر برای نهار به خانه ما بیایید. لطفاً امروز ظهر برای نهار به خانه ما بیایید. لطفاً امروز برای نهار بیاین خونه ما. لطفاً امروز برای نهار بیاین خونه ما. با من بیا. با من بیا. با برادرت به خانه عمو برو. با برادرت به خانه عمو برو. با برادرت برو خونه عمو. با برادرت برو خونه عمو. لطفاً از اینجا بروید. لطفاً از اینجا بروید. لطفاً از اینجا برید. لطفاً از اینجا برید. لطفاً از اینجا برین. لطفاً از اینجا برین. این پیراهن خیلی ارزان است. آن را بخرید. این پیراهن خیلی ارزان است. آن را بخرید. این پیراهن خیلی ارزونه. اونو بخرین. این پیراهن خیلی ارزونه. اونو بخرین. تمرین 60. Exercise 60. به فارسی بنویسید و تکرار کنید. Put into Farsi and repeat. لطفاً موضوع را به من بگویید. لطفاً موضوع را به من بگویید. همیشه راست بگو. همیشه راست بگو. بابا، لطفاً این کت سبز رو برا من بخر. قشنگ و ارزونه. بابا لطفاً این کت سبز رو برام بخر. قشنگ و ارزونه. بابا لطفاً این کت سبز رو برا من بخر. قشنگ و ارزونه. بابا لطفاً این کت سبز رو برای من بخر. قشنگ و ارزونه. پسرم، بیا نزدیک من بنشین. پسرم، بیا نزدیک من بنشین. فقط روی این صندلی بنشینید. فقط روی این صندلی بنشینید. فقط روی این صندلی بنشین. فقط روی این صندلی بنشین. اول سالاد بخورید. اول سالاد بخورید. 10 دقیقه بعد چاییتون رو بخورین. 10 دقیقه بعد چایتون رو بخورین. غذایت را با قاشق و چنگال بخور. غذایت را با قاشق و چنگال بخور. برو ببین کیست. برو ببین کیست. لطفاً بشقابتون رو به من بدین. لطفاً بشقابتون رو به من بدین. لطفاً 1 فنجان قهوه به من بدهید. لطفاً 1 فنجان قهوه به من بدهید. لطفاً 1 لیوان آب به دوست من بدین. لطفاً 1 لیوان آب به دوست من بدین. لطفاً 1 لیوان آب به دوستم بدین. لطفاً 1 لیوان آب به دوستم بدین. لطفاً 1 استکان چای به او بده. لطفاً 1 استکان چای به او بده. تمرین 61. Exercise 61. ببخشید آقا، قیمت این کلاه چنده؟ ببخشید آقا، قیمت این کلاه چنده؟ قبل از شما 2 تا خانم آمدند اینجا و 2 کیلو سیب زمینی خریدند. قبل از شما 2 تا خانم آمدند اینجا و 2 کیلو سیب زمینی خریدند. آقای فروشنده، این پالتو برا من خیلی گشاده. لطفاً 1 کوچکتر به من بدید. آقای فروشنده، این پالتو برا من خیلی گشاده. لطفاً 1 کوچکتر به من بدید. ولی این 1 کمی تنگه. این برا پسر من خوبه. ولی این 1 کمی تنگه. این برا پسر من خوبه. ببخشید آقای فروشنده، این انگورا شیرینن یا ترش؟ کیلویی چنده؟ ببخشید آقای فروشنده،
این انگورا شیرینن یا ترش؟ کیلویی چنده؟ خانم، انگور خیلی خوبیه. اول بخورین بعد بخرید. کیلویی 25 تومن. خانم، انگور خیلی خوبیه. اول بخورین بعد بخرین. کیلویی 25 تومن. آقای راننده، لطفاً یک کمی تندتر برید. ساعت 8:30. فقط نیم ساعت وقت داریم. آقای راننده، لطفاً یک کمی تندتر برید. ساعت 8:30. فقط نیم ساعت وقت داریم. لطفاً نزدیکتر بیایید و روی این صندلی نزدیک خواهرتان بنشینید. لطفاً نزدیکتر بیایید و روی این صندلی نزدیک خواهرتان بنشینید. چند جفت جوراب و چند تا زیرپوش و 3 تا دکمه برای من بخر. چند جفت جوراب و چند تا زیرپوش و 3 تا دکمه برای من بخر. این شلوار برای شما بلنده. یه شلوار کوتاه‌تر بخرید. این شلوار برای شما بلنده. یه شلوار کوتاه‌تر بخرین. بخش 3. فعل منفی. رفتم، رفتم، میروم، میروم، رو، رو، روید، روید، نرفتم، نرفتم، نمیروم، نمیروم، نرو، نرو، نروید. نروید. تمرین 62. بشنوید و تکرار کنید. پریروز علی آمد ولی شما نیامدید. پریروز علی آمد ولی شما نیامدید. چرا امروز به مدرسه نرفتی؟ چرا امروز به مدرسه نرفتی؟ هیچ کس در اداره نبود. هیچ کس در اداره نبود. هیچ چیز نخوردم. هیچ چیز نخوردم. هیچی نخوردم. هیچی نخوردم. آنها دیروز به بازار رفتند ولی هیچ چیز نخریدند. آنها دیروز به بازار رفتند ولی هیچ چیز نخریدند. هیچ پول دارید؟ هیچ پول دارید؟ هیچی پول دارید؟ هیچی پول دارید؟ نه خیر. هیچ پول ندارم. نه خیر. هیچ پول ندارم. هیچ کس را دیدید؟ هیچ کس را دیدید؟ نه خیر. هیچ کس را ندیدم. نه خیر. هیچ کس را ندیدم. این موضوع را به هیچ کس نگو. این موضوع را به هیچ کس نگو. این موضوع رو به هیچ کس نگو. این موضوع رو به هیچ کس نگو. به من نگفتید هفته قبل کجا بودید. به من نگفتید هفته قبل کجا بودید. هیچ وقت دروغ نگویید. هیچ وقت دروغ نگویید. چرا غذایت را نمیخوری؟ چرا غذایت را نمیخوری؟ مجید کتابهایش را به کسی نمیدهد. مجید کتابهایش را به کسی نمیدهد. مجید کتاباشو به کسی نمیده. مجید کتاباشو به کسی نمیده.
گرسنه هستی؟ گرسنه هستی؟ نه خیر، من گرسنه نیستم. نه خیر، من گرسنه نیستم. تو هیچ وقت در خانه نیستی. تو هیچ وقت در خانه نیستی. مجید شاگرد زرنگی نیست. مجید شاگرد زرنگی نیست. ما برادر او نیستیم. ما برادر او نیستیم. شما هنوز پیر نیستید. شما هنوز پیر نیستید. آنها هیچ وقت شاد نیستند. آنها هیچ وقت شاد نیستند. احمد و ناصر هیچ وقت با هم به مدرسه نمی روند. احمد و ناصر هیچ وقت با هم به مدرسه نمی روند. تمرین 63. فعلهای زیر را منفی کنید. من میگویم. من میگویم. تو میگویی. تو میگویی. او میگوید. او میگوید. ما میگوییم. ما میگوییم. شما میگویید. شما میگویید. آنها میگویند. آنها میگویند. من میگم. من میگم. تو میگی. تو میگی. او میگه. او میگه. ما میگیم. ما میگیم. شما میگید. شما میگید. شما میگین. شما میگین. آنها میگن. آنها میگن. من گفتم. من گفتم. تو گفتی. تو گفتی. او گفت. او گفت. ما گفتیم. ما گفتیم. شما گفتید. شما گفتید. شما گفتین. شما گفتین. آنها گفتند. آنها گفتند. آنها گفتند. آنها گفتند. بگو. بگو. بگویید. بگویید. بگید. بگید. بگین. بگین. آوردن. آوردن. بردن. بردن. شستن. شستن. آورد. آورد. برد. برد. شست. شست. آور. آور. آر. آر. بر. بر. شوی. شوی. شور. شور. می آورم. می آورم. می آوری. می آوری. می آورد. می آورد. می آوریم. می آوریم. می آورید. می آورید. می آورند. می آورند. میارم. میارم. میاری. میاری. میاره. میاره. میاریم. میاریم. میارید. میارید. میارین. میارین. میارن. میارن. آوردم. آوردم.
آوردی. آوردی. آورد. آورد. آوردیم. آوردیم. آوردید. آوردید. آوردند. آوردند. آوردم. آوردم. آوردی. آوردی. آورد. آورد. آوردیم. آوردیم. آوردین. آوردین. آوردن. آوردن. بیار. بیار. بیارید. بیارید. بیارین. بیارین. میبرم. میبرم. میبری. میبری. میبرد. میبرد. میبریم. میبریم. میبرید. میبرید. میبرند. میبرند. میبره. میبره. میبرین. میبرین. میبرن. میبرن. بردم. بردم. بردی. بردی. برد. برد. بردیم. بردیم. میشویم. میشویم. میشویی. میشویی. میشوید. میشوید. میشوییم. میشوییم. میشویید. میشویید. میشویند. میشویند. میشورم. میشورم. میشوری. میشوری. میشوره. میشوره. میشوریم. میشوریم. میشورین. میشورین. میشورن. میشورن. شستم. شستم. شستی. شستی. شست. شست. شستیم. شستیم. شستی. شستی. شست. شست. شستیم. شستیم. شستید. شستید. شستند. شستند. شستین. شستین. شستن. شستن. بشوی. بشوی. بشور. بشور. بشویید. بشویید. بشورین. بشورین. تمرین 64. Exercise 64. معلم ما هر روز ساعت 10 یک سیب میخورد. معلم ما هر روز ساعت 10 یک سیب میخورد. علی گوشت خوک نمیخورد. علی گوشت خوک نمیخورد. روی این صندلی ننشینید. کثیف است. روی این صندلی ننشینید. کثیف است. چرا دستهایت را با صابون نمیشویی؟ چرا دستهایت را با صابون نمیشویی؟ مادر حمید هر روز او را به مدرسه میبرد. مادر حمید هر روز او را به مدرسه میبرد. چرا بچه ها را با خودتان به سینما نمیبرید؟ چرا بچه ها را با خودتان به سینما نمیبرید؟ هفته قبل او را بیشتر از یک بار ندیدم. هفته قبل او را بیشتر از یک بار ندیدم. فردا کتابتان را برایتان میآورم. فردا کتابتان را برایتان میآورم. پسرم به من دروغ نمیگوید. پسرم به من دروغ نمیگوید. شما معمولاً روزی چند بار دستهایتان را میشویید؟ شما معمولا روزی چند بار دستهایتان را میشویید؟
تمرین 65. به فارسی بنویسید. چقدر پول دارید؟ چقدر پول دارید؟ من 2576 تومان دارم. من 2576 تومان دارم. ما چقدر وقت داریم؟ ما چقدر وقت داریم؟ شما فقط نیم ساعت وقت دارید. شما فقط نیم ساعت وقت دارید. او پسرش را به کجا میبرد؟ او پسرش را به کجا میبرد؟ شما چرا غذای منو برام نمیارین؟ شما چرا غذای منو برام نمیارین؟ شما هفته‌ای چند بار مادرتان را میبینید؟ شما هفته‌ای چند بار مادرتان را میبینید؟ برین دستا و صورتتون رو با صابون بشورین. برین دستا و صورتتون رو با صابون بشورین. بیا بخور، بعد برو بنشین. بیا بخور، بعد برو بنشین. پسرتان را با خودتان ببرید. پسرتان را با خودتان ببرید. چرا او این غذای لذیذ را نمیخورد؟ چرا او این غذای لذیذ را نمیخورد؟ آنها گاهی به دیدن پدر بزرگشان میروند. آنها گاهی به دیدن پدر بزرگشان میروند. دختر بزرگتان چند سال دارد؟ دختر بزرگتان چند سال دارد؟ چرا شما این دامن قشنگ را برای خانومتان نمیخرید؟ چرا شما این دامن قشنگ را برای خانومتان نمیخرید؟ چرا شما خواهرتان را با خودتان نیاوردید؟ چرا شما خواهرتان را با خودتان نیاوردید؟ پالتو شما چند تا دکمه دارد؟ پالتو شما چند تا دکمه دارد؟ شما دستهایتان را با چه میشویید؟ شما دستهایتان را با چه میشویید؟ شما دستهایتان را با چی میشویید؟ شما دستهایتان را با چی میشویید؟ چرا او نام دوستش را به من نمیگوید؟ چرا او نام دوستش را به من نمیگوید؟ چرا او اسم دوستش را به من نمیگوید؟ چرا او اسم دوستش را به من نمیگوید؟ تو این بشقاب‌های کثیف را کجا میبری؟ تو این بشقاب‌های کثیف را کجا میبری؟ شما معمولاً چه ساعتی صبحانه میخورید؟ شما معمولاً چه ساعتی صبحانه میخورید؟